سلام، به این جلسه خوش اومدید. یاد گرفتیم که وقتی فرکانس صدایی رو 2 برابر میکنیم یک اکتاو موسیقایی تشکیل دادیم و گفتیم که موسیقیدانها این اکتاو موسیقی رو میان به 7 بخش یا 7 فاصله موسیقایی تقسیم میکنن. یکی از سازهای خیلی ساده و خوب برای درک بهتر این 7 فاصله یا 7 نوت موسیقی ساز زایلوفون یا بلز هست. سازی که بیشتر بچه‌ها باش کار میکنن. امروز میخوایم یک بلز رو توی محیط نرم افزار اسکرچ شبیه سازی کنیم. لطفا این جلسه رو ببینید. خب ما تو جلسه قبل با مفهوم فرکانس آشنا شدیم. بعدش اومدیم سراغ نرم افزار اسکرچ، دیدیم تو این بلوک که بلوک دستوری هم هست اینجا یک عددی رو قرار داده که این شماره های فرکانس های موسیقیه. انگار اسکرچ اومده به هر فرکانس موسیقی یک شماره اختصاص داده. بعدش که روش کلیک میکردیم اینجوری اکتاو های مختلف پیانو رو به اون نشون میداد که میتونستیم هر کدومش رو خواستیم انتخاب کنیم و شمارش اینجا برامون وارد بشه. اکتاو چی بود؟ اکتاو گفتیم که هر فرکانسی در موسیقی اگر 2 برابر بشه میشه فاصله یک اکتاو. یعنی اگر این فرکانس رو 2 برابر کنیم میشه اینجا و این میشه یک اکتاو. الان از اینجا که C60 هست یک اکتاو داریم تا اینجا که میشه C72. یعنی انگار از این دکمه تا این دکمه یک اکتاو موسیقیه. بعدش گفتیم که موسیقیدان ها اومدن یک اکتاو موسیقی رو به 7 بخش تقسیم کردن. C، D، E، F، G و A، B و دوباره C. ببینید این یک اکتاو موسیقی به 7 بخش اینجوری تقسیم شد و اگر دقت کنید میبینید هر کدومشون هم یک شماره‌ای دارن. یکی از ساده ترین سازهای دنیای موسیقی همین ساز زایلوفون یا همین سازی هست که توی ایران بهش میگن بلز. توی این ساز اومدن از یک سری قطعات فلزی استفاده کردن که اون نوازنده یا حالا اون کودک و نوجوانی که میخواد با این موسیقی بزنه از این چوب ها کمک میگیره برای اینکه بکوبه روی این فلزات و صداشون رو بشنوه. نکته دیگه ای که ساز بلز یا زایلوفون داره اینه که ریشه آفریقایی داره. یعنی توی آفریقا یک ساز کهنی هست به اسم ماریمبا که این بچه ها الان در حال نواختن ماریمبا هستن. و نوازنده های حرفه‌ای هم برای این ساز وجود داره. یعنی الان ببینید اینجا چند ردیف قطعات چوبی و قطعات فلزی کنار هم قرار داده شده و ایشون که یک نوازنده حرفه‌ای ماریمبا هست ببینید با این 4 تا چوب مخصوصی که برای نواختن ماریمبا داره روی اینا ضربه میزنه و یک موسیقی کامل رو باهاشون اجرا میکنه. یا توی کنسرت های مختلف از ساز ماریمبا استفاده میشه. توی ارکسترهای خیلی بزرگ موسیقی هم از این ساز استفاده میشه. دو تا ماریمبای فلزی و چوبی توی این ارکستر هست.
نکته‌ای که این ساز داره اینه که یک اکتاو موسیقیه. ببینید از یک نوت سی شروع میشه و به یک فرکانس سی ختم میشه. بینش هم اومدن اون فاصله های موسیقی که تو اسکرچ گفتیم رو با یه سری قطعات فلزی دیگه قرار دادن. ببینید پس این سی، اینجا دی، اینجا ای، اف، جی، ای، بی و دوباره سی. اینجا فرکانس 2 برابر شد. نکته که جلسه قبل گفتیم و یادتونه، ببینید این طول این قطع فلزی هر چی که هست، خب تو هر سازی ممکنه این طول این قطعه اول فرق کنه دیگه، مثلا یکیشون ممکنه 20 سانت باشه، 15 سانت باشه، ولی نکته اینه که این آخری طولش نصف اینه دقیقاً. یعنی اگر اینجا 20 سانت باشه این یکی باید 10 سانت باشه. بعد وقتی یه نفر میاد روی این میزنه یک فرکانسی رو میشنوه، روی این قطعه که بزنه دقیقاً فرکانس 2 برابر این رو میشنوه و اینجوری میشه یک اکتاو موسیقی. نکته دیگه‌ای که توی برز وجود داره و خیلی خوبه اینه که اومدن این فرکانس های موسیقی رو به صورت رنگی تفکیک کردن. این هم خیلی کار جالبیه. یعنی فرکانس سی رو با رنگ قرمز نشون دادن، بعد یه اکتاو که میره بالاتر همین قرمز یه مقدار با رنگ قرمزی بیشتر که نشون بدن که این دوتا از یه جنسن. بعد بینش اومده نارنجی گذاشته، زرد، سبز، آبی، آبی تیره و بنفش که دوباره برسه به فرکانس سی. حالا ما گفتیم میخوایم یک چنین سازی رو توی اسکرچ شبیه سازی کنیم. پس میایم سراغ اسکرچ. اینجا ما نیاز به اون قطعات آهنی داریم دیگه. پس این شکلک رو پاک میکنم. اینجا میام توی محیط نقاشی. توی محیط نقاشی اسکرچ از این مستطیل کمک میگیرم که این قطعات رو بسازم. اگرم اینجا میبینیمش دیگه، ببینید یه مقدار بزرگتر شد، باید کوچیکش کنیم. فقط نکته اینه که این مرکز شکلتون رو حتما روی این مرکز صفحه نمایش اسکرچ قرار بدید. این مرکز بخش نقاشی اسکرچ، این مرکز شکل منه. اینا رو حتما روی هم قرار میدم. اینجوری میاریم میذاریمش اینجا. رنگ فرکانس سی چی بود؟ قرمز. پس اینو باید بکنیمش قرمز. اینجوری قرارش میدیم اینجا. باید جا داشته باشیم برای 8 تا قطعه فلزی دیگه. اگر اسکرچ یه مقدار براتون گنگه، باید دوباره برید دوره مقدماتی اسکرچ رو ببینید که متوجه بشید که ما داریم اینجا توی محیط نقاشی اسکرچ چه کاری انجام میدیم. بعد میایم یه دکمه دیگه، یا میتونیم همین رو اینجا کپی کنیم، بعد بیایم توی محیط نقاشی اینجا پیستش کنیم. این یکی رنگش چی باشه؟ گفتیم دی رو با نارنجی نشون میدیم. خوبه. طولش هم باید یه مقدار کوچیک‌تر بشه. به اون وسط شکل هم دقت کنید. اینو میذاریم اینجا. اینو میذاریم اینجا. چه خوبه که اسم فرکانس ها رو هم روش بنویسیم. مثلا اینجا من بنویسم این دیه. حالا اگر معلوم نیست باید رنگش رو مشکی کنیم و باید دی بزرگ هم بنویسیم. از این ابزار زومش استفاده میکنم تا دی بزرگ بنویسم. یه مقدار سایزش هم بزرگتر میکنیم، مرکزش هم میذاریم روی این مرکزه و اینجوری میتونیم این دی رو هم اینجا بنویسیم. پس برگردیم برای سی هم بنویسیم اینجوری. این هم سی، یه مقدار بزرگتر. دقت میکنیم به مرکز شکلمون، اینجوری میذاریمش رو مرکز. خب سی دی. بعدش میریم سراغ ای.
رنگ ای چه رنگی بود؟ زرد. همین رو کپی میکنم، میام دوباره از ابزار نقاشی استفاده میکنم، اینجا پیست، این رو تغییرش میدم، میگم این ایه. رنگش چه رنگی باشه؟ اینو انتخاب، رنگش رنگ زرد. طولش هم یه مقدار کوچیک‌تر، اینجوری طولش هم یه مقدار کوچیک‌تر. دوباره میام تو محیط نقاشی، یه بار دیگه پیست، دوباره باید طولش رو یه مقدار کوچیک‌تر کنیم. این یکی چیه؟ F. اینجا می نویسمش F. رنگش باید چه رنگی باشه؟ ساز بز، سبزه. انتخاب و سبز. خب من این شکل ها رو ساختم و این دایره های سفید رنگ رو هم بهشون اضافه کردم برای گرافیک قشنگتر کارمون. این آخری رو هم اضافه میکنم. ببینید اینجا رنگش رو باید سفید کنید. اگر هم خواستید اینجوری باید یه مقدار زوم کنید و دقت کنید که جای خوبه. اینجا من دارم نگاه میکنم که جای درست این دایره رو بکشم. اینجا یه مقدار کوچیک‌تر و اینجوری میشه. حالا اگر خواستید مثلا 2 تا آهن به عنوان گیره های نگهدارندش هم رسم کنید، اینجوری یه مقدار میچرخونمش، میارمش پایین، اینجا یه مقدار بزرگتر، رنگش رو هم میکنیم رنگ مشکی، اینجوری بیاریمش پایین تر. یکی دیگه هم باید شبیه همین رسم کنیم، اینجوری انتخابش میکنم، کپی پیست، یه قرینه اینجوری میزنم، اینجوری میارم میذارمش اینجا، بعد از اینجا انتقالش میدیم، کمی باید بره بالاتر و خوبه دیگه تقریبا. فقط توی محیط کد این شکلک آخر رو میفرستیم لایه آخر. یادتونه دیگه از اینجا گفتیم که برو به لایه آخر، الان رفت به لایه آخر، اینم دیگه نمیخوام، رفت به آخرین لایه و این شد شبیه سازی بلز ما. حالا میخوایم بیایم روی برنامه نویسیش کار کنیم. خب ما با 3 روش میتونیم برای این قطعات بلزی که ساختیم کد نویسی انجام بدیم. اولیش اینه که بیام این شکلک رو انتخاب کنم. ببینید شکلک اسمش هم به انگلیسی میذاریم C. بعد میایم توی رویدادها میگیم وقتی که این شکلک کلیک شد چه اتفاقی بیفته. ببینید وقتی که این شکلک کلیک شد میام توی موزیک، اینجا اول سازمون رو میکنیم ساز بلز، توی اسکرچ اسم این بلز رو گذاشته این اسمه. بعد میگیم فرکانس C پخش بشه، همین C که اینجاست رو انتخاب میکنیم برای این. پس این رو انتخاب میکنم برای این. درست شد. حالا به امتحانش میکنیم. بعد باید بیایم بعدی. این یکی چیه؟ دی. اسمش رو عوض میکنم، دوباره همون مراحل. وقتی که این شکلک کلیک شد بیاد و این صدا رو تغییر بده به بلز و فرکانس دی رو پخش کنه. این دیه دیگه، این ببینید خودش هم زده دی. حالا ببینید این یه حالت که حالا میتونه همینجوری بره تا آخر. برای آخری هم اگر خواستید میتونم بنویسم این آخری وقتی که این شکلک کلیک شد ساز بشه این و نوت
چند پخش بشه؟ 72. نوت شماره 72 همینه. حالا بیایم امتحان کنیم. خب این از یه حالت. حالت بعد اینه که بیایم یک ابزاری مثل این ابزار درست کنیم که بعد به هر کدوم که خورد اون صدا پخش بشه. پس بیایم توی نقاشی یک مستطیل کوچیک با رنگ مثلا سبز بسازیم و یک قسمت دایره‌ای همینجوری برای بالاش قرار بدیم. حالا اگر خواستیم این رنگ این رو هم میتونیم تغییرش بدیم، مثلا بکنیمش رنگ سفید هم قشنگ میشه. خب خوبه. بعد این شکلک رو میایم براش کد نویسی میکنیم. برای این شکلک دقت کنید، این شکلک اینجا انتخاب هم میایم بهش میگیم که وقتی که پرچم سبز کلیک شد برای همیشه دنبال اشاره‌گر موس برو، دنبال اشاره‌گر موس حرکت کن. وقتی که پرچم سبز کلیک شد برای همیشه دنبال اشاره‌گر موس حرکت کن. ببینیم چی شد. دنبال اشاره‌گر موس حرکت میکنه. حالا بهش میگیم تو این برای همیشه میگیم اگر تو این حرکتت خوردی به رنگ از این بخش سنسینگ، این اتصال به رنگ رو انتخاب میکنم. قطره چکون اینجا میام این قرمز رو انتخاب میکنم. میگم اگر خوردی به رنگ قرمز چه اتفاقی بیفته؟ همون روند قبلی و فرکانس 60 30-60 پخش بشه. حالا بریم امتحان کنیم. حالا اگر خواستیم کلیک بکنیمش که کلیک باید انجام بشه تا این صدا پخش بشه چی کار میکردیم؟ اینا دیگه مفاهیم اصلی اسکرچی که باید قبلا دورش رو میدیدید. اینجا میومدم از یک بولین اند استفاده میکردم، میگفتم هم به قرمز بخوره و هم موس پایین باشه، یعنی کلیک بشه، هم به رنگ قرمز بخوره و هم موس پایین باشه. ببینید چه اتفاقی میفته. حالا باید موس رو بزنم تا این صدای پخش بشه. خب حالا اگه بخوام این رو برای همه این قطعات تکرار کنم، اینجوری میام روی این بخش کلیک راست میکنم، دوپلیکیت رو انتخاب میکنم. اینجا رنگ باید بشه چی؟ نارنجی، نوت یا فرکانس دی، درسته؟ بعد دوباره دوپلیکیت میارم میذارمش قسمت پایین. رنگ باید بشه رنگ زرد، فرکانس ای. بیام امتحان کنیم. بقیه‌شون هم که هنوز کد نویسی نشدن. این هم پس از یک روش، این که بیایم از رنگ کمک بگیریم، و روش سوم و آخر که ما میخوایم این بلزمون رو باش تکمیل کنیم استفاده از دکمه‌های کیبورده. میخوام این شکلک ها رو ارتباط بدیم با دکمه‌های کیبوردمون. وقتی یه دکمه رو روی کیبورد میزنیم صدایی که مورد نظرمونه پخش بشه. پس دقت کنید، یک عکس کیبورد من آماده کردم اینجا. میتونیم مثلا از A کیبورد استفاده کنیم تا 8 تا بیایم جلو. مثلا اینو بکنیمش C D، اینا فرکانس های موسیقی انا، C D E F G A B و دوباره C. یعنی بیایم انگار با این داریم یک برز میسازیم با این بخش کیبوردمون. بیایم سراغ اسکرچ. اینو دیگه نمیخوام. اون شکلکی هم که ساختیم دیگه نمیخوایم. اینجوری میتونیم روش کلیک کنیم و دیلیت رو انتخاب کنیم. حالا میخوایم برای تک تک این قطعات کد نویسی انجام بدیم. میام برای C میگم وقتی که دکمه
A فشرده شد این صدای پخش بشه. وقتی دکمه A فشرده شد این صدا پخش بشه. امتحان کنیم. ببینید من دارم دکمه A کیبوردم رو فشار میدم. حالا میتونیم یک کارهای گرافیکی هم بکنیم. مثلا بگیم که وقتی که دکمه A فشرده شد یک کمی این قطعه کوچیکتر بشه، بعد دوباره برگرده سر جاش. عدداشو چند بذاریم؟ فعلا میذارم -5 و -5. ببینیم خوبه یا نه. خوبه، تقریبا سایزش خوب. 5% اگر کم بشه و دوباره برگرده سر جاش ببینید. خب همینو میتونیم انتقال بدیم برای بقیه قطعات. براش چیکار میکردیم؟ اینجوری میومدیم اینو میگرفتیم مینداختیم روی قطعه دوم. این قطعاتشو که این بلوک‌های قبلشو نمیخوام، اینو نگه می‌دارم. اینو می‌خوایم چه دکمه کیبوردی استفاده کنیم؟ دکمه کیبورد S. میام دکمه S رو پیدا می‌کنم اینجا. چه فرکانسی پخش بشه؟ فرکانس D. حالا دکمه S با کیبوردم دارم الان دکمه های کیبوردم رو فشار میدم. دوباره همین رو بیاریم بنازیمش روی E. برای این چه دکمه کیبورد استفاده کنیم؟ دکمه D رو استفاده میکنیم که کنار هم باشن. اینجا میگم وقتی که دکمه D فشرده شد چه فرکانسی پخش بشه؟ این فرکانس. حالا امتحان میکنیم و همینطوری میتونیم تا آخر بریم. بعدی دکمه F و فرکانسش شماره 65. بعدی دکمه G کیبورد میشه. فرکانسش چنده؟ فرکانس 67 و همینو میاریم اینجا. انتقال پیدا نکرد. میتونیم کپی پیست هم بکنیم. ببینید الان من کنترل C رو زدم میام اینجا کنترل V رو میزنم. ببینید اگر جایی داره اذیت میکنه این دکمه هاش، کنترل C کنترل V. بعد از دکمه G میشه دکمه H. چه فرکانسی؟ شماره 69. این برای فرکانس 69. این یکی دوباره کنترل V. کدوم دکمه کیبورد؟ J. و چه فرکانسی؟ 69 بخش 71 و در نهایت فرکانس 72. این کد قبلیش هم که نمیخوام. دوباره کنترل V. با چه دکمه کار کنه؟ دکمه K کیبورد. و چه فرکانسی رو پخش کنه؟ 72. حالا بیایم امتحان کنیم. الان من با دکمه های کیبوردم دارم انگار ساز ولز رو می نوازم.
پس ما اینطوری تونستیم یک ساز بلز توی محیط اسکرچ شبیه سازی کنیم که با استفاده از دکمه‌های کیبورد میتونستیم فرکانس‌های مختلف موسیقی رو بنوازیم. حالا چند تا نکته است. اولین نکته اینه که به رنگ این بلزی که ساختیم خیلی خوب دقت کنید. سعی کنید اینا یادتون بمونه. قرمز رو گذاشتیم برای فرکانس C، نارنجی D، زرد E، سبز F، آبی کمرنگ G، آبی پررنگ A، بنفش B و نهایتاً قرمز دوباره C. ما با این رنگ ها توی دورمون خیلی کار داریم، پس خیلی خوبه که اینا رو حفظ کنیم که یادمون بمونه. اما نکته دوم این که از اون نرم افزار تیونری که روی موبایلمون نصب کردیم حتما استفاده کنید. ببینید اینجا هر کدوم از اینا رو که بزنید اینجا صداش رو بهتون نشون میده. مثلا الان و اینجوری یک اکتاو موسیقی رو اینجا هم به صورت فرکانس دیدیم. و اما نکته سوم که بسیار چیز مهمیه، من خواهش میکنم اینجا رو خیلی خوب دقت کنید. ببینید ما الان با این ساز بلزمون یک قطعه موسیقی میتونیم بنوازیم. دقت کنید ببینید متوجه میشید چه قطعه‌ایه. قطعه تولدت مبارک بود دیگه، درسته؟ حالا همون فرکانس ها رو اینجوری میزنم. دومی چه قطعه بود؟ اصلا مشخص نبود. با اینکه این فرکانس هایی که پخش شد خب کاملا شبیه هم بودن ولی تو قطعه اول یک عاملی وجود داشت که این مجموعه فرکانس هایی که پشت سر هم پخش شد تبدیل شد به یک قطعه موسیقی که ما میشناختیمش. تو قطعه دوم این فرکانس ها اون عامل رو نداشتن، به خاطر همین اصلا موسیقی نشدن. پس ما خیلی خوبه که در مورد این فکر کنیم، ببینیم چی باعث میشه که قطعه اول موسیقی باشد، دومی موسیقی نباشد. مفصل در موردش جلسه آینده صحبت خواهیم کرد، ولی میخوام تا قبل از اون جلسه در موردش فکر کنیم. ببینید هم الان من دارم حرف میزنم، این فرکانس های صدای منو داره تشخیص میده. پس چه عاملی باعث میشه که این مجموعه فرکانس هایی که پشت سر هم دارن از دهان من پخش میشن شکل موسیقی به خودشون نمیگیرن؟ اما وقتی میام اینجا چه عاملی باعث شد که این مجموعه فرکانس ها تبدیل بشن به موسیقی؟ خواهش میکنم تا جلسه آینده در مورد این موضوع حتما فکر کنید. و اما تمرین این جلسه، شما میتونید اون دوتا بلزی که ما کد نویسیشون رو کامل انجام ندادیم رو کامل کنید. اومدیم از این بلوک استفاده کردیم برای اینکه رو هر شکلک کلیک کنیم و صدا پخش بشه، و حالت بعدش این بود که یک قطعه ای ساختیم. اون قطعه وقتی که میخورد به رنگ قرمز این صدا پخش میشد، وقتی که به رنگ نارنجی میخورد یه صدا پخش میشد و همینجوری تا آخر. اون دوتا بلزی که ما کد نویسیشون رو کامل نکردیم شما کد نویسیشون رو کامل کنید. و برای این جلسه یک آزمایش عملی هم لطفاً انجام بدید. این کلیپ رو ببینیم. چه اتفاقی افتاد؟ این دختر خانم اومده با این لیوان‌ها یک ساز بلز ساخته و با قاشق که روشون میزنه فرکانس‌های مختلف رو پخش میکنه.
ببینید رنگ این آبی که داخلش ریخته مهم نیست. اینو اگر از این جوهرهای رنگین داشتید بریزید، اگه نداشتید مهم نیست. با آب همین شیر هم میشه این کارو کرد. اینجوری میاد. یک سطحی از آب رو توی این لیوان ها میریزه. حالا اگه بخوایم این فرکانساش دقیق باشه چی؟ میتونیم از این نرم افزار کمک بگیریم. این نرم افزار رو بیاریم بذاریم کنار این لیوان ها و تک تک این فرکانس هایی که توی اسکرچ یاد گرفتیم، از سی شروع میشد، دی ای همینجوری میرفت جلو، اینا رو یک میزانی آب توی این لیوان ها بریزیم که فرکانسش رو پخش کنه. وقتی که به این فرکانس رسید دوباره لیوان بعد. این دختر خانم اومده از 6 تا لیوان استفاده کرد. ببینید حالا میگم جوهرهای رنگی هم داشتیم، میتونیم از آبرنگ هم استفاده کنید. که این رنگ هایی که توی اسکرچ شبیه سازی کردیم رو اینجا به صورت عملی هم توی این لیوان ها درستشون کنید. خب این هم از آزمایشی که شما باید توی خونه انجام بدید. خیلی ممنون از توجهتون. تا جلسه بعد.